کتاب تاتیز جسمک بجان تاتیز حکم جوان تاتیز ای مگلک وقتی کم عاشقی آنگه باز ای مگلک وقتی کم عاشقی یا ای نماز ای مگلک وقتی کم عاشقی یا ای Version comme ça, hein. گر بود میل او به سوی بهشت جنتی جاودان جایش ده مصطفی می شود شفاعت خواه حوض کوثر به مؤمنانش ده شکرانه نعمت خدا دوام دولت حضوری جمعیت بر دوستان شوی ولایت و هر مایان حلال گردم بر صاحب این توهم برکت خاندان کمال فرزندان رد برای آخر زمان برکت از مولای زمان به مراد مقصودش برسان آمین. خوش
वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।